چه خطی داری تو داری الان؟ این خط پزشکه؟ اولا بری جای خطات مصنف تصویر شده چی گفتم؟ حالا ولش کن نگاه کن الان آمدی اینجا واسه مصاحبه پزشکی درسته نه؟ خیلی خوب الان ما مریض تو دکتر چجوری ویزیتش میکنی؟ چشم خیلی خوش اومدید بفرمایید دست اول پرسی اصلا ما اول پرسی نداریم اینجا ما اول پرسی نداریم فقط تشو دیره خاله نیست چوب اول تو دهان درد باز کن چوب تو دهان قلبشم درد میکرد چوب تو دهن سرشم درد بازم چوب تو دهن این پاشم درد میکرد چی؟ خیلی جای خوبی گفتی چوب تو پاچه تو هر تموم اینجا ویزیت دکتر میخوای انجام بدی تو پزشک بشی اینجا نگاه کن این دماغه آبزیش دماغ داره آنتیستامین قلبش درد میکنه پروپنانول سرما بخوره آمپول به تو که نمیزنم که مریض خیلی خوب ما نگاه اینجا قرارداد داریم قرارداد ما اینجا تموم میشه فقط میری جای جراح مغز ما فقط جراح مغز داریم دست شکسته جراح مغز نمیشه چرا استخون پاش درد میکنه جراح مغز ششش درد میکنه جراح مغز گوشاش درد میکنه جراح مغز ناخون پاشم شکسته نمیره جای دیگه میره کجا جراح مغز که ما رو ای تو سیا که سر پل دهلی یالو وایسادس کمرش بس که زنبیدس قداهاش بر گلم بیدس اش یه زور سرا